سلام دوستان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. اجازه بفرمایید امروز نوار قلب یک بیمار 84 ساله‌ای رو با هم مرور کنیم که پس از 3 روز درد قفسه صدری به اورژانس مراجعه کرده و بستری شده. همان گونه که ملاحظه می‌فرمایید ریتم بیمار سینوسی هست با ریتی حدود 75 تا 80 تا در دقیقه، با یک پی آری در حدود حد اکثر 180 تا 190 میلی سکند که به یک کیو آر اسی با نمای رایت باندر برانچ بلاک منتهی میشه. اما نکته مهم این هست که علاوه بر اینکه اختلال هدایتی رایت باندر برانچ بلاک بدون اکسس دیوییشن مهم در این بیمار دیده میشه، تظاهرات استیتی چینج واضحی به چشم میخوره. یعنی یک استیلیویشنی در حدود حد اکثر 1 میلیمتر در لید ویوان و با بیشترین مقدار در لیدهای V2 تا V5. البته یک موج کیوی بسیار کوچکی هم در لید V2 دیده میشه همراه با تغییرات استی دپرشن خفیف در لیدهای تحتانی، بدون استیلیویشن واضح در لید 1 AVR و AVL. همان گونه که ملاحظه کردید در نمای لید ویوان و V2 شما یک موج آر اولیه بسیار کوچکی دارید که پس از اون نمای رایت باندل برانچ بلاک شکل میگیره و همان گونه که اشاره کردم موج کیوی بسیار ظریفی در لید V2 دیده میشه که از نشانه های درگیری سپتوم در زمان اکوت کرونی سیندروم به خصوص درگیری LAD هست. نکته‌ای که اهمیت پیدا میکنه اینه که آیا وجود رایت باندر برانچ بلاک در زمینه اکوت کرونی سیندروم اتفاق افتاده؟ آیا به این معناست که سپتوم بیمار دچار حادثه شدید و اسکار شده یا نه ارتباطی با وضعیت فعلی بیمار نداره، مربوط به تغییرات دژنراتیو قدیمی در زمینه سن و سال بیمار هست و مرتبط با حادثه کرونری بیمار نیست؟ ابتدا ببینیم که به نظر کدام رگ در جریان تغییرات استیتی بیمار نقش داره. بیشترین میزان استیلیویشن در لیدهای پریکوردیال به خصوص V2 تا V4 هست و تغییرات استیلیویشن در لید 1 و AVL به صورت واضحی دیده نمیشه و AVR هم تغییرات استیلیویشن نداره. بنابراین به نظر میرسه که تریتوری LAD دچار حادثه شده، البته پس از دیاگونال اول. اما در مورد سپتوم چه میتوان گفت؟ همان گونه که ملاحظه میکنید تغییرات مرتبط با درگیری سپتوم و اوکلوژن شاخه سپتال LAD در این نوار قلب قابل مشاهده نیست. یعنی تغییرات مرتبط با اختلال هدایتی نظیر بلاک درجه 2 یا 3 رو نمیبینید. استیلیویشن بیشتر از 2 باکس در لید ویوان مشاهده نمیشه و همچنین AVR استیلیویشن نداره. بنابراین به نظر میرسه که LAD اوکلوژن در این بیمار مربوط به پس از شاخه های دیاگونال و سپتال هست، چرا که اگر فرض میکردیم که رایت باندر برانچ بلاک در زمینه MI هست باید میگفتیم که اوکلوژن LAD پس از شاخه دیاگونال و قبل از شاخه سپتال هست، در صورتی که بر اساس همان معیارهایی که عرض کردم خدمتتون به نظر نمیرسه که رایت باندر برانچ بلاک بیمار در این نوار قلب ارتباطی با حادثه کرونری داشته باشه. نوار قلب بیمار پس از آنژیوپلاستی رو ملاحظه می‌فرمایید از شدت استیلیویشن در لیدهای پریکوردیال کاسته شده، همچنان نمای رایت باندر برانچ بلاک رو داره و موج تی در قسمت انتهایی منفی شده که نشان دهنده از ریواسکولاریزاسیون در این بیمار هستش.
با این تفاصیلی که خدمتون عرض کردم بر روی تصاویر نوار قلب، اجازه بفرمایید آنژیوگرافی بیمار رو با هم ببینیم. همانگونه که ملاحظه کردید RCA مشکل مهمی نداشت، اما L6 در قسمت‌های دچار تنگی هست و به خصوص در تریتوری LAD شما شاهد تنگی‌های متعددی هستید که پس از شاخه سپتال و دیاگونال LAD کات شده. البته استیوم LAD و تا حدی سپتال درشت اولیه تنگی‌هایی دارند، اما اوکلوژن کامل پس از شاخه دیاگونال و سپتال اتفاق افتاده. اگرچه پس از آنژیوپلاستی همچنان استیوم دیاگونال تنگی هایی داره، اما در نوار قلب شاهد استیلیویشن در لیدهای هایلترال مانند 1 و AVL نبودید. بنابراین به یاد داشته باشیم که وقوع حوادث اختلالات هدایتی و باندل برانچ بلاک های جدید در زمینه MI میتونه بر پیشاگهی و پروگنوز بیمار اثر بگذاره که در این بیمار همان گونه که نوار قلب رو بررسی کردیم، وجود رایت باندل برانچ بلاک مرتبط با سن بیمار و روند دژنراتیو بود و ارتباطی با حادثه کرونی بیمار نداشت. از شما اجازه میخوام تا یک بار با هم نحوه خونرسانی به سیستم هدایتی رو بررسی کنیم. SA نود خونرسانی میتونه از RCA یا L6 داشته باشه که هر کدام نقشی حدود 50% در این روند دارن، اما AV نود اکثر خونرسانیش یعنی حدود 90% از شاخه RCA هست و در L6 های دامیننت چیزی حدود 10% خونرسانی AV نود رو انجام میدن. باندل راست و لفت آنتریور فاسیکل از LAD خونشون رو دریافت میکنن، در حالی که پوستریور فاسیکل خلفی بطن چپ سیستم هدایتی در سمت چپ در قسمت خلفی خونرسانی از LAD RCA و در مواردی از L6 داره و شاخه و بدنه اصلی باندل چپ خونرسانی دوگانه از LAD و RCA داره. توجه به خونرسانی قسمت‌های مختلف سیستم هدایتی به هنگام بروز حوادث کرونری ما رو به محل اوکلوژن و نحوه کات شدن اون راهنمون میکنه و باید به خاطر داشته باشیم که این اختلالات هدایتی گاهی اوقات نشان دهنده حوادث ناگواری برای بیمار هستند که به صورت پیش دستانه میشه اونها رو درمان کرد یا حدس زد و نسبت به اقدامات درمانی برای جلوگیری از خطر ایست قلبی مبادرت کرد. امیدوارم که این نوار قلب ها رو با دقت ملاحظه کرده باشید و حتما چنانچه تجربه ای دارید یا نظرات علمی خودتون رو در قسمت کامنت ها بیان بفرمایید. از اینکه من رو همراهی کردید بسیار سپاسگزارم و امیدوارم که در ویدیوهای بعدی همراهی شما دوستان و عزیزان رو داشته باشم. شاد و موفق باشید.